سلام دوستان عزیز، من روزینا هستم. نوروزتون مبارک باشه. امروز میخوام براتون درباره اصلی ترین آیین نوروز، درباره 7 سین حرف بزنم. 7 سین اینه و میخوام بهتون بگم که هر کدوم از این چیزها که الان میبینین نماد چیه. خب اول سنجد. سنجد نماد سنجیده عمل کردنه، یعنی که قبل از اون که یک کاری بکنین، قبل از اون که یک تصمیمی رو بگیرین، باید فکرتون رو بکنین و بعدش کاری رو انجام بدین. سبز نماد تولد دوباره است، نماد زندگی و سبزیه و توش هم یک حاجی فیروز میبینین که حاجی فیروز در واقع میاد و به مردم از نوروز خبر میده. اینجا سیب رو میبینین، سیب نماد سلامتی و زیباییه. اینجا هم سیره. از سیر چیزهای متفاوتی خوندم. جایی خوندم که نماد تندرستی و درمانه، ولی یک جای دیگه خوندم که سیر نگهبان سفره است، چون که کمی بومیده که دیفا دیگه جرأت نمیکنن که نزدیک سفره 7 سینمون بشن. بعد سرکه. سرکه نماد تسلیم و رضاست. اینجا هم سمنوه. سمنو نماد قدرت و خیر و برکته. دیگه چی مونده؟ سماق. سماق میتونیم ببینین که رنگ طلوع آفتابو داره و نماد عشق و پیوند دل هاست. و 7 سینمون اینا بودن، ولی باش چیزهای دیگه هم میتونیم روی 7 سینمون بذاریم، مثل ماهی. نمیدونم که ماهی چقدر معلومه، ماهی رو من درست کردم و ماهی نماد زندگی و تکاپوه. شمع نماد فروغ و روشناییه. بعد سکه. سکه نماد ثروته. و اینجا هم یک سنبل داریم. سنبل نماد بهار و زندگیه. و یک کتاب دیوان حافظ هم داریم که بعد از ویدیو بتونم فال بگیرم. مرسی که ویدیومو نگاه کردین. نوروزتون پیروز. امیدوارم به زودی دوباره همو ببینیم. خداحافظ.